سلام به همه دوستان خوبمون. امیدواریم هر جا که هستین سالم و سلامت باشید. از کامنت های زیبای شما که انرژی مثبتی داره و خستگی رو از تنمون در میکنه ازتون تشکر میکنیم. تو این ویدیو با ما همراه باشید. ما پرداختیم به افتادگی پوست، مشکلی که خیلی ها باش درگیر هستن و چون سن بالاتر نشون میده موج منفی ایجاد میکنه و هم که دوست دارن پوست خوبی داشته باشن، گونه های خوبی داشته باشن، افتادگی نداشته باشه. اینکه چرا در سنین جوانتر یا وقتی افراد جوانتر هستن گونه های خیلی سفتی دارن، پوستشون افتادگی نداره، این موضوع بحث ما هست. خب برمیگرده به این که در سنین جوانی چون هورمون ها متعادل هستن و چون افراد دچار اختلالات هورمونی نیستن و کبدشون کارکردش عالی هست، کمتر دچار این مشکل میشن و اساسا این مشکل ندارن. خیلی هم از من سوال میپرسن که شما تزریق ژل داشتین چون صورت پری دارین افتادگی نداره. این سوالاتی هست که ما قصد داریم تو این ویدیو بهش پاسخ بدیم. خب اون چیزی که باعث میشه صورت ما و عضلات پوستمون در حقیقت دچار افتادگی بشه اینه که غذاهای نادرست، رژیم غذایی نادرست، خواب ناکافی، اضطراب، استرس که از همه موارد گفته شده بیشتر تاثیر میذاره. کسانی که عادت دارن هر هفته باید فست فود استفاده کنن، نوشیدنی های شیرین میل میکنن، نمک غیر طبیعی استفاده میکنن و یا کلا هر ماده غذایی که حاوی شکر سفید هست دارن استفاده میکنن، عضلات به مرور دچار افتادگی میشه و زودتر از موعد این اتفاق میفته و در حقیقت افراد دچار پیری زودرس میکنه، در حالی که راه داره، چاره داره و میشه با استفاده از راهکارهای طبیعی این مشکل حل کرد. قبل از اینکه کلا ما بریم سراغ تزریق ژل یا اینکه تزریق بوتاکس انجام بدیم، چقدر خوبه که از راهکارهای طبیعی استفاده کنیم. در صورتی که نتیجه نگرفتیم از راهکارهای تهاجمی استفاده کنیم یا حداقل راهکارهای کمتر تهاجمی. میخوام بهتون بگم دوستان عزیز، راهکارهای طبیعی نیاز داره به یک تایمی زمان لازم داره که تا فرد سلامتی پوستش رو به دست بیاره، اما وقتی هم که اثر بذاره اثرات ماندگار و کم هزینه ای رو میذاره. ما میتونیم از ورزش‌های صورت کمک بگیریم و از یک سری رژیم غذایی که کمک میکنه عضلات پوستمون در شرایط نرمالی باشن و کلاژنش رو افزایش بدیم. تو این ویدیو کامل به این موارد پرداخته شده، غذاهای کلاژن ساز، غذاهای کلاژن سوز، دقیقاً برای اینکه گونه‌های خوبی داشته باشیم، پوست صورت بدون افتادگی داشته باشیم، نیاز هست که کلاژن پوستمون نرمال باشه. کلاژن هم یک پروتئین حیوانی هست، پس با استفاده از یک رژیم غذایی که پروتئین حیوانی سالم داره و در حد تعادل و پرهیز از مواد غذایی که کلاژن سوز هستن این اتفاق میفته. شما میتونید کمک بگیرید از جوانه گندم. جوانه گندم فوق‌العاده است. روزانه 3 قاشق میشه استفاده کرد. میتونید با ماست محلی استفاده کنید یا داخل آش و سوپاتون اضافه کنید یا اینکه همینطوری با شربت عسل میل کنید. به هر حال به هر طریقی بهتر خودتون درست کنید. اونایی که تو بازار هستن مورد تایید نیستن. گندم رو بذارین جوونه بزنه و بعد از اینکه یکسان شد اجازه بدین خشک بشه. بعد از خشک شدن خوب پودرش کنید و روزانه 3 قاشق به شکل‌های مختلف یا بعد از هر وعده غذاییتون میتونید 1 قاشق جوانه گندم بخورید. چون لاغری صورت و افتادگی پوست در افراد معمولا 2 نوع هست. یه افراد هستن که لاغر هستن و پوست لاغری دارن و یه هستن که کلا بدنشون خوبه، نرماله، اما صورت‌های خیلی لاغری دارن. جوانه گندم خیلی روی این افراد تاثیر مثبت داره. سرشار از ویتامین آ و ویتامین ای هستش. ما برای شادابی پوستمون نیاز داریم به ویتامین آ، ویتامین ای، ویتامین های گروه B و ویتامین C. جوانه گندم سرشار از ویتامین ای هست و باعث کلاژن سازی میشه. کلاژن تحریک میکنه و یک پیش نیازی هست برای ساخت کلاژن و پوست رو در حالت نرمال قرار میده. به صورت موضعی هم میشه استفاده کرد. به صورت موضعی داخل ماست بریزید. اگر هم صورتتون خشکی داره
داخل شیر بریزید و رو صورتتون هر روز ماسکش کنید. روزانه 3 فنجان شربت عسل میل کنید اگه میخواین که گونه های پری داشته باشین تا صورتتون عمیقاً آبرسانی بشه و 1 روز در میون از همون شربت عسلی که درست کردین روی پوستتون هم بزنید. پوست ما از طریق منافذ تغذیه میکنه. منافذ همون دهنهای خیلی کوچیکی هستن که اگه ما تغذیه بهشون برسونیم پوست خیلی خوبی خواهیم داشت. میتونیم استفاده کنیم از عرق رازیانه. این بی‌نظیره. در تمام ویدیوها که مربوط به جوانسازی پوست میشه خیلی ما به این قضیه تاکید داریم، چون خیلی اثر سریع و مثبتی داره، خیلی خوب صورت رو توپل میکنه. اما متاسفانه کسانی که کیسه سینه دارن نمیتونن استفاده کنن. توصیه اینه که کیسه سینه‌تون رو برطرف کنید و بعد حتما استفاده کنید. رازیانه مخصوص خانم هاست. البته من اینجا برای آقایون هم راهکار دارم، نگران نباشید. اگه نمیتونین رازیانه استفاده کنید حتما استفاده کنید از روغن رازیانه. صورتتون رو باهاش ماساژ بدین، این هم کمک میکنه تا گونه های پرتری داشته باشین. استفاده کنید از میوه و سبزیجاتی که فیبر فراوان دارن، چون کسانی که مزاجشون خوب کار نمیکنه، روده هاشون خوب تخلیه نمیشه، کلاژن سوزی دارن و این باعث افتادگی گونه ها میشه. ضمن اینکه شما وقتی که از سبزی ها و میوه های فیبر دار استفاده میکنید باعث آبرسانی خیلی عمیق در پوست میشه. 1 روز در میون از سوپ گندم و جو استفاده کنید. نصف گندم، نصف جو، از هر کدوم 1 واحد و بعد سبزی‌های تازه بهش اضافه کنین. غذاتون کم ادویه باشه، چون ادویه ها وقتی که خیلی در حد افراط خورده میشه درسته که بدن رو گرم میکنه و خیلی خوبه، اما وقتی در افراط استفاده میشه بدن رو با یک خشکی مواجه میکنه. عزیزانی که دوست دارن خیلی سریع نتیجه بگیرن و صورت جوانی داشته باشن حتما اکسیر جوانی رو استفاده کنید. ما قبلا ویدیو شورتش رو درست کردیم، میتونید ببینید، اما باز هم به احترام شما عزیزان یه بار دیگه تکرارش میکنم. 4 قاشق روغن زیتون داریم، 2 تا قاشق عسل و 1 قاشق سرکه سیب سلامت یا خونگی با هم دیگه ترکیبش میکنین، میکسش میکنین و هر شب 1 قاشق ازش میل میکنید. این اکسیر فوق العاده است. سرکه باز میکنه گرفتگی ها رو، عسل حکم یک رسانا و حمالو داره، میبره روغن زیتون رو به هر جا که تخریبی اتفاق افتاده و ممکنه که این تخریب بافت تو سطح پوست باشه. شما وقتی که این اکسیر استفاده میکنین بعد از مدتی پوستتون چندین درجه روشن‌تر خواهد شد، پوستتون لطیف‌تر میشه چون آبرسانی میشه و بعد از مدتی متوجه میشین که دستاتون خیلی لطیف‌تر هست. این به خاطر اینکه خشکی بدنتون داره برطرف میشه. و مورد بعدی شربت سرکنگبین رازیانه هست که در طب ایرانی ما معروف هست به شربت سرکنگبین رازیانه. این خوبه اگه درست کنید، واقعا خوبه. 1 واحد سرکه سیب دارید، 2 واحد عسل دارید و 2 واحد عرق رازیانه. در صورتی که عرق رازیانه در اختیار ندارید شما میتونید 2 تا قاشق پر خود رازیانه، دانه رازیانه رو در 2 لیوان آب چند دقیقه بجوشونید و اون 2 لیوان آب رو به جای 2 واحد عرق رازیانه بهش اضافه کنید و بذارید با شعله بسیار آروم بجوشه. و هر بار که میخواین استفاده کنید که بهتر در وعده شام باشه، شما 1 لیوان دارین، 1/3 از این شربت مابقی آب و میل کنید. خیلی تاثیرات مثبتی داره، صورت رو خیلی گلگون میکنه، آبرسانی میکنه، خون رسانی قوی تر میشه، شتاب گردش خون میره بالاتر و تاثیرات خوبی داره. حالا ما چطور میتونیم با کمک گرفتن از ورزش‌های صورت یک سری از ماساژها برای صورت پرتری داشته باشیم؟ مگر نه اینکه ورزشکاران یا کسانی که پرورش اندام کار میکنن با انجام دادن یک سری از حرکات ورزشی عضلاتشون رو پرورش میدن. دقیقاً این اتفاق در سطح پوست هم اتفاق میفته اگه به صورت مرتب و روتین باشه، چون ورزش‌های صورت یه حالتی هست که اگه ول کنین ورزش رو دوباره با یک شدت بیشتری برمیگرده. چون
ورزش صورت رو انجام میدین، وقتی به نتیجه دلخواه رسیدین، بعد هفته یک بار یا هفته 2 بار انجام میدین تا دوباره این افتادگی ها بر نگرده. برای این منظور صورتتون رو با یک روغنی که مزاج گرم و تری داره، مثل روغن بادوم شیرین، مثل روغن زیتون، یا اینکه ترکیبی از روغن زیتون، بادوم شیرین، آرگان، مخصوصا روغن آرگان بهترین هست، با هم دیگه میتونید ترکیب کنید رو صورتتون به صورت دورانی با نوک انگشتان ماساژ بدین صورتتون رو. رو به بالا باشه ماساژ ها و شقیقه هاتون رو خوب ماساژ بدین. پیشونی این خونرسانی رو انجام میده و اینکه غدد لنفاوی رو تخلیه میکنه. و قبل از اینکه شما شروع به ورزش کنید، گردنتون رو هم یه مقدار روغن بزنید با نوک انگشتاتون از سوراخ درون، یعنی در موازی سوراخ گوشتون، از این قسمت زیر گوشتون موازی همون سوراخ گوش میشه به سمت پایین تا استخوان گردن، اینو ادامه بدین و 1 دقیقه این کار رو انجام بدید. میتونید به صورت دورانی هم اینا رو ماساژ بدین تا این غدد لنفاوی تخلیه بشن و خونرسانی به پوست بهتر انجام میشه. بعد از اینکه صورت رو ورزش دادین، ماساژ دادین، غدد لنفاوی رو خالی کردین، شما میتونید عضلات گونه رو پرورش بدین که شما برای این صورت لباتون رو قرنچه میکنین. بعد اینکه لباتون رو قرنچه کردین که من انجام میدم براتون، انگار که دارین لبخند میزنین. و به همین شکل بهتر 50 ثانیه وایسید. روزانه 3 بار باید این کار رو تکرار کنید. گفتیم لبا رو قنچه میکنید و بعد با همون حالت قنچه لبخند میزنید. این عضلات درگیر میشه. با انگشت اشارتون نگه میدارید به همین شکل. بعد از مدتی این عضلات اینجا که چون درگیر شده شکل میگیره، حالت میگیره و شما گونه های پرتری خواهیم داشت. این ورزش خیلی عالی هست برای اینکه پیشگیری میکنه از افتادگی گونه ها اگه گونه های خوبی دارید، و همچنین گونه های زیبایی خواهیم داشت مشروط بر این که اینو انجام بدید. آقایونی که میخوان صورت پری داشته باشن هم این ورزش ها رو انجام بدن و بیشتر در وعده غذاییشون استفاده کنن از عرق کاسنی یا دم کرده گیاه کاسنی و انگور. خوردن روزانه یه وعده غذایی اگه انگور باشه، که این البته برای خانم ها مناسب هست، باعث میشه افراد صورت پرتری داشته باشن و از سلامت جسمی بهتری هم برخوردار باشن. اون دسته از دوستانی که پرسیده بودن شما چه کار انجام میدین، چه کرمی استفاده میکنین که صورت پری دارین یا چه نوع ضد آفتابی استفاده میکنین، باید بهتون بگم دوستان، ما تلاشمون این است که همیشه از راهکارهای طبیعی استفاده کنیم. حدالامکان هر چقدر که برامون مقدور هست از روش‌های طبیعی استفاده کنیم. من در هفته چند بار تا جایی که برام مقدور باشه ورزش‌های صورت رو انجام میدم. از روغن‌های طبیعی استفاده میکنم، کرم‌های شیمیایی استفاده نمی‌کنم و وقتی هم که بیرون از خونه میرم ضد آفتاب هایی که حداقل مواد شیمیایی رو داشته باشن، یعنی کرم پودری نیستن، بدون کرم پودرن و از جاهایی خرید میکنم یا دوستان برام درست میکنن کرم های ضد آفتابی که حداقل شاید مثلا 20% شیمیایی داشته باشه و 80%ش کاملا سالم و طبیعی هستش استفاده میکنم. و همین استفاده از همین راهکارهای طبیعی کمک کرده به اینکه پوست بهتری داشته باشیم. و کار دیگه هم که یادم نرفته بهتون بگم، گاهی من حجامت زیر چونه انجام میدم و حجامت پشت گوش که این 2 تا حجامت هم به کمک میکنه ما به اینکه پوست بهتری داشته باشیم، چون باعث تخلیه سموم از بدنمون میشه. اگه تا این لحظه عضو کانال ما نیستید، ما رو سابسکرایب کنید. ما با پرداختن به علت بیماری ها موفق عمل کردیم و بیماری هایی که حتی صعب العلاج بودن با این شیوه درمان شدن.